ایشان از کف بلندتر بود، سردرا کوتاه. هر کی وارد اتاق میشه باید احترام میذاره. حال عروس خانم مثل پشت پادری گل سرساحل مجلس مادر شوهر وسط نشسته. نگاهش به مادر شوهر میخوره، مکس میکنه که چقدر احترام بذاره. دستای مادر شوهر که عروس گلش رو خیلی دوست داره از آب استقبال احترام میره بالا. صلی علی محمد بلای جونم اومد. عروسان که کلا میذارون به سر سایه هیچی نمیگه، فهم یه اقرب زیر قالی خواستی پسر نریم. بریم به سمت شاه نشین تابستونی. بفرم. سریع بیر داخل عکس بگیرید که بعد داشته باشید.
فرضی آینه است که مثلا آسان ساعت خودش داره و مثلا یک شمع و سایر تجاری رو برای گیلی بده و اطراف این وسایل در باقی از مشتاق ایرانی یا همسایه نظامی دور داد. چرا؟ این حاصل عشقه و این داستان عاشقانه قشنگ سید مهدی پسر بوجردی عاشق ماهور و دختر طباطبایی طباطبایی که بزرگترین تاجر هم اینجا برای من خوب فوق‌العاده خنک.
کارمندایی که حالا تعهداتی دارن عدم تعهد کافی در خصوص مسافرین اینا رو مقداری بالا نوشتن این کارمند برده بود مجموعش این کیفیه سلام. سلام مخلصم